بالاخره تصمیممون رو گرفتیم. بچه‌ها رو به مادرم سپردیم و راهی شدیم. یزدان میگفت حتی زمانی که برای بردن دوقلوها به ده رفته بود هم پاشو توی عمارت نذاشته بود. میگفت خان بارها و بارها براش پیغام فرستاده بود. اما یزدان حاضر به برگشت نشده بود. وقتی که مینیبوس سر جاده ده قرار گرفت، تمام خاطرات بدم جلوی چشمام نمایان شد. چجوری میخواستم با اون آدمای شیطان صفت و بدزاد روبرو بشم رو نمیدونستم. مطمئناً اگر با گلپری و ثریا روبرو میشدم، دلم میخواست با دندونام گردنشون رو بجوام. غروب بود که به ده رسیدیم. به پیشنهاد یزدان قرار شد اون شب توی خونه ننه عذرا صبح کنیم تا فردا یه فکری برای رفتن به عمارت کنیم. ننه عذرا وقتی من و یزدان رو با هم دید با خوشحالی ازمون استقبال کرد. ازمون پذیرایی میکرد و مدام گله میکرد که چرا آقام سری بهش نمیزنه. منم بهش قول دادم موقع برگشتن برای مدتی اونو هم با خودم به شهر ببرم. میدونستم مادرم هنوز هم دل خوشی ازش نداره. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. اما به خاطر محبت‌هایی که در حقم کرده بود و بچه‌هامو صحیح و سالم به دنیا آورده بود بهش مدیون بودم. تا آخر شب من و یزدان توی حیاط نشسته بودیم و نقشه می‌کشیدیم که چطور حساب گلپری و ثریا رو کف دستشون بذاریم. یزدان میگفت همون جوری که برای من تله گذاشتن و به هم تهمت زدن براشون تله بذاریم. اما نه، من مثل اونا پس نبودم. فردا صبح از خواب بیدار شدیم و به سمت عمارت حرکت کردیم. یزدان میگفت نباید اهالی عمارت ما رو اون نزدیکی‌ها ببینن. من صورتمو با چارقد پوشونده بودم و یزدانم یه شال دور صورتش پیچیده بود. دربون عمارت جلوی در نشسته بود و اطراف رو میپایید. یزدان براش سوتی زد. اونم زود با چوبی که دوی دستش بود خودش رو به ما رسون. یزدان شال دور صورتش رو پایین کشید. منم چارقدمو زدم کنار. با دیدن ما اول چشماشو ریز کرد و بعد با تعجب گفت آقا شمایید؟ ببخشید، به خدا نشناختمتون. بفرمایید داخل. میدونید که خان چقدر چشم انتظارتونه؟ یزدان گفت ببین غضنفر، من برای دیدن خان به اینجا نیومدم. یه کاری دارم که فقط از دست تو برمیاد. میخوام ببینم برام انجامش میدی یا نه. غضنفر گفت آقا شما جون بخوا، هنوز یادم نرفته چطور خرج دوا دکتر مادرمو دادی. یزدان گفت ببین غضنفر، هر کاری کردم خوش و حلالت باشه. فقط ازت میخوام سراغ ثریا خانوم بری و بگی آقاش سر دوراهی امامزاده منتظرشه و کار مهمی باهاش داره. غضنفر با ترس گفت آقا جسارتاً اگه بلایی سرشون بیاد از چشم من میبینن. که یزدان گفت نگران نباش، صحیح و سالم برمیگرده به عمارت. فقط کاری که بهت گفتم و انجام بده. به هیچ کسم هیچ حرفی نزن. غضنفر با تردید باشه‌ای گفت و به سمت عمارت رفت. یزدان زود به سمت امامزاده راه افتاد و منم پشت سرش روونه شدم. دل تو دلم نبود تا با ثریای کثیف رو در رو بشم و ببینم چرا این کارو با من کرده. بعد از کلی پیاده روی به دوراهی امامزاده رسیدیم. پشت یکی از درختای قدیمی و تنومند امامزاده ایستادیم و منتظر موندیم تا سر و کله ثریا پیدا بشه. توی دلم آشوب به پا بود. نکنه ثریا نیاد و نتونیم کاری کنیم. بعد از گذشت ساعتی از دور زنی رو دیدم که تون تون راه میرفت و به سمت دوراهی می اومد. وقتی به یزدان نشونش دادم زیر لب گفت خودشه، حواست باشه تو رو نبینه. باشه گفتم و خودم رو بیشتر پشت درخت قایم کردم. ثریا تون تون خودش رو به دوراهی رسوند و به یکی از درخت‌ها تکیه داد. مشخص بود میخواست نفسی تازه کنه. اون موقع یه روز اطراف امامزاده همیشه خلوت بود. یزدان به اطراف نگاهی کرد و از پشت سر به ثریا نزدیک شد. محکم دستشو جلوی دهن ثریا گذاشت و کشون دنبال خودش اونو وسط جنگل برد. میتونستم حس کنم ثریا الان چه حالی داره.
اما اصلا برام مهم نبود. تازه یه جورایی هم خوشحال بودم. یزدان وقتی خیالش راحت شد که حسابی از دوراهی دور شده، ثریا رو محکم روی زمین پرت کرد و با خشم لگد محکمی به پاش زد. اون که معلوم بود اصلا انتظار دیدن ما رو نداشت، با حالت مسخره‌ای که مشخص بود میخواد خودش رو بیگناه جلوه بده گفت: وای سیمین، تویی؟ کجا بودی این همه سال؟ باورم نمیشه که تو رو دوباره میبینم. میدونی چقدر برات گریه کردم و نگرانت بودم. یزدان دوباره لگدی به پاش زد و گفت: دهنتو ببند حیوان کثیف. تو که میگفتی نمیدونی سیمین برای چی از عمارت بیرون رفته. میگفتی بچه ها رو بهت سپرده و رفته و گفته کاری دارم و زود برمیگردم. ثریا با گریه گفت: به خدا راست گفتم، من خبر نداشتم. با شنیدن قسم دروغ از زبون ثریا مثل دیوونه ها بهش حمله کردم و گفتم: زنی که یه پس فطرت، مگه تو نبودی که میگفتی گلپری رو توی اون کلبه با مرد غریبه‌ای دیدی؟ مگه تو نبودی که اون روز منو تشویق کردی برم دنبالش و ته توی قضیه رو در بیارم؟ موهاشو محکم توی دستم گرفته بودم و با تمام قدرتم میکشیدم. ثریا با جیغ میگفت: من کی گفتم سیمین؟ من که حاضر نبودم یه خار توی پای تو بره. یزدان اومد سمتمون و گفت: ولش کن سیمین، این انگار نمیخواد حرف بزنه. بذار همون بلایی که سر تو آورد رو به روزش بیارم تا بفهمه دور شدن از بچه چه حسی داره. ثریا با شنیدن این حرف به پای یزدان افتاد و گفت: یزدان خان، به خدا نقشه گلپری و خانم بزرگ بود. من گولشونو خوردم. خام حرفاشون شدم. الان چند ساله از عذاب وجدان خواب نداشتم. همش فکر میکردم سیمینو کشتن. خانم بزرگ به هم گفته بود که اگه اون حرفو به سیمین بزنم و اونو بکشونم بیرون دیگه بچه هامو نمیکشه. مگه من چه گناهی داشتم؟ منم دلم میخواست یه پسر داشته باشم تا بعد از خان از عمارت بیرونم نکنن. همه واسه خودشون راحت بچه دار میشدن و من فقط داغ بچه هامو میدیدم. یزدان که خون جلوی چشماشو گرفته بود محکم دستشو دور گلوی ثریا حلقه کرد و گفت: اون موقع که خانم بزرگ بچه‌تو کشته بود و مثل سگ داشتی جون میدادی، کی به دادت رسید؟ مگه من و سیمین نبودیم؟ اینجوری جوابمونو دادی هان؟ مگه ما بچه‌هاتو کشته بودیم؟ مگه سیمین کشته بود که این کارو باهاش کردی؟ ثریا داشت خفه میشد و یزدان دستشو محکم‌تر فشار میداد. خودم رو روی دستاش انداختم و التماس کردم: ولش کن، دلم نمیخواد دستت به خون ثریا آلوده بشه. ثریا به خرخر افتاده بود که یزدان دستشو از روی گلوش برداشت. از شدت سرفه میخواست بالا بیاره. یزدان گفت: حساب اون گلپری بی همه چیز رو هم میرسم. گدای پاپتی به جایی رسیده که واسه زن من نقشه میکشه. حالم از ثریا به هم میخورد. حیف اون همه دلسوزی که من واسه اون کرده بودم. یزدان به ثریا نگاهی انداخت و گفت: ببین ثریا، یا گلپری رو از اون عمارت بیرون میکشی یا داغ بچه‌هاتو روی دلت میذارم. کاری میکنم تو حسرت دیدنشون جون بدی. ثریا با گریه گفت: یزدان خان، به خدا نمیشه. گلپری خانوم عمارت شده. آخه من چطور از اونجا بیارمش بیرون؟ یزدان با داد گفت: من نمیدونم. یا فردا گلپری رو میاری اینجا یا قسم میخورم حسرت بچه‌هاتو به دلت بذارم. ثریا رو به همون وضع ول کردیم و راهی خونه ننه شدیم. نمیدونستم یزدان چی توی سرش میگذره، اما دلم نمیخواست دوباره خودمونو توی مخمسه بندازیم. با نگرانی گفتم: یزدان، اگه ثریا بره و همه چیزو به گلپری و خانم بزرگ بگه چی؟ نکنه دوباره واسمون نقشه بکشن. که یزدان گفت: نترسیمین، هیچ غلطی نمیکنه. از ترس بچه‌هاش هیچ چی نمیگه. مطمئن باش. دست خودم نبود. دلشور عمونمو بریده بود. اون شب رو نمیدونم چطور تا صبح سر کردم. میترسیدم دوباره اتفاقی واسمون بیفته. فردا صبح وقتی از خواب بیدار شدیم هرچی التماس یزدان کردم که بی خیال بشه و به شهر برگردیم فایده‌ای نداشت. آخه حسابی پشیمون شده بودم و دلم شور میزد. بعد از خوردن صبحونه از خونه بیرون زد و منم دنبالش رفتم. معلوم نبود ثریا بتونه گلپری رو بیاره یا نه. دوباره همون جای دیروزی منتظر نشستیم. اونقدر سر پا ایستاده بودم که پاهم درد گرفته بود.
با کلافگی به یزدان گفتم تو رو خدا بیا برگردیم. اینا نمیان. من مطمئنم گلپری به حرف ثریا گوش نمیده. اما یزدان گفت سیمین، خواهش میکنم توی کار من دخالت نکن. اگه نمیخوای بمونی میتونی برگردی خونه ننت. اما از ترس این که مبادا اتفاقی برای یزدان بیفته همونجا موندم و ساکت شدم. دیگه چیزی نگفتم. کمی از ظهر گذشته بود که بالاخره سر و کله ثریا و گلپری با هم پیدا شد. دلم میخواست تمام سنگای اونجا رو توی سر گلپری بزنم. ازش متنفر بودم. پس فطرت لعنتی زندگی منو خراب کرده بود و حالا داشت برای خودش خانومی میکرد. مطمئن بودم ثریا به بهونه امامزاده اونو به اینجا کشونده بود. گلپری و ثریا که حسابی گرم صحبت بودن از کنار درختی که خودمونو پشتش قایم کرده بودیم گذشتن که یزدان توی چشم هم زدن پشت سرشون پرید و گلپری رو روی زمین انداخت. صورت گلپری به زمین برخورد کرده بود و از گوشه بینیش خون میچکید. معلوم بود حسابی بهش شوک وارد شده بود. یزدان رو به ثریا فریاد زد ثریا برگرد عمارت، اما یادت باشه به خداوندی خدا اگه کلمه‌ای حرف بزنی همین امشب بچه‌ها تو به عزاد میشونم. ثریا 2 پا داشت و 2 پا هم قرض کرد و فرار کرد. گلپری جیغ میزد و درخواست کمک میکرد. یزدان یکی از دستاشو محکم جلوی دهنش گذاشت و گفت چی شده؟ کمک میخوای؟ تو که خیلی ادعای زرنگیت میشد. با نقشه من و بچه‌هامو از اون عمارت بیرون کردی و زنمو آواره کردی که بشی خانوم عمارت. آخه گدای پاپتی، یادت رفته وقتی که با لباسای کثیف و پاره اومدی تا کلفت کلثوم بشی چطور بودی؟ حالا ادعای بزرگی میکنی؟ گلپری که معلوم بود از ترس قالب تویی کرده دست و پا میزد و انگار میخواست چیزی بگه. یزدان با خنده گفت زیاد به خودت فشار نیار، فایده‌ای نداره. تا تلافی نکنم نمیذارم از اینجا بری. وقتی از خونه ننه بیرون زده بودیم یزدان طنابی رو با خودش آورده بود و اونو پشت درخت گذاشته بود. با اشاره به هم فهمون طناب رو براش ببرم. زود دویدم و طنابو به دستش دادم. یزدان گفت سیمین، یه تیکه از لباست ببر و به هم بده تا دهن گشادش رو ببندم. میترسم سر و صدا را بندازه. زود پایین 4 قدم رو پاره کردم و به یزدان دادم. گلپری مدام سرش رو به اطراف تکون میداد و سعی داشت نذاره یزدان دهنش رو ببنده. اما فایده‌ای نداشت. ضعیفتر از اونی بود که بتونه در برابر یزدان مقاومت کنه. بالاخره به هر سختی بود یزدان دستاشو به درخت و دهنش رو هم با پارچه بست. دلم میخواست بدونم یزدان چه نقشه‌ای براش کشیده. تمام صورت گلپری رو اشک خیس کرده بود. معلوم بود حسابی ترسیده. یزدان دست کرد توی جیبش و تیغی که باهاش اصلاح میکردن رو در آورد. اول فکر کردم میخواد با تیغ زخمیش کنه. اما یزدان خودش به حرف اومد و گفت میدونی زنی که توی ده کچل باشه یعنی چی؟ چشمای گلپری از ترس گرد شده بود و از حدقه بیرون زده بود. جیغای خفه میکشید و سعی میکرد طنابو از دستاش باز کنه. یزدان با خنده گفت بذار خودم بهت بگم. توی این ده زنی که خراب باشه و غلط اضافه‌ای کرده باشه موهاشو با تیغ از ته میتراشن تا درس عبرتی بشه برای بقیه. میدونی گلپری، دلم میخواست با دستای خودم خفت کنم، اما نه، دوست ندارم دستم به خون کثیف تو آلوده بشه. این که سر تو از ته بتراشم و دیگه کسی توی اون عمارت تو رو جای کفشش هم حساب نکنه بهترین تنبیهه. یزدان راست میگفت. اون زمانا توی ده هر زنی که کار نامشروعی میکرد سرشو میتراشیدن تا اون زن دیگه بین همه بدنام بشه. یزدان بالای سر گلپری رفت. 4 قدشو محکم از سرش برداشت. گلپری گریه میکرد و سرشو تکون میداد. میدونستم داره چه عذابی میکشه. الحق که یزدان تنبیه خوبی براش در نظر گرفته بود. موهاشون قدر بلند بود که گیسشون کرده بود و از کنار گردنش آویزون شده بود. یزدان بدون هیچ حرفی سرش رو محکم نگه داشت و بیرحمانه تیغ رو توی موهاش کشید. توی چشم هم زدن تموم موهاش پخش زمین شد. یزدان وقتی کارش تموم شد کنارش نشست و تیغ رو جلوی چشمای گلپری گرفت و گفت
میدونی راحت میتونم این تیغ رو روی رگ دستت بزنم و خلاصت کنم. هیچ کس هم نمیتونه بهم بگه چرا این کارو کردی. چون من خانزادم، یادت که نرفته. درسته منو از این عمارت بیرون کردی، اما من هنوزم پسر خانم و خانزادم. اما الان این کارو نمی کنم، ولی قسم میخورم به خاک مادرم. قسم میخورم اگه حتی سایت و اطراف زندگیم حس کنم دوباره برمیگردم و این کارو انجام میدم. فهمیدی؟ گلپری مثل آدمایی که به آخر دنیا رسیدن با ترس سرش رو تکون داد و اشکاش بیشتر روی گونش غلتید. یحسان به من نگاهی کرد و گفت بریم سیمینم. با تعجب گفتم مگه بازش نمی کنی؟ پوزخندی زد و گفت نه، چرا بازش کنم؟ بذار همینجا بمونه که یه نفر بیاد به دادش برسه و با دیدنش دهن به دهن توی این ده بچرخه که کچل شده. بذار رسوای دو عالم بشه. تازه مگه موقعی که اون تو رو آواره جنگل کرد دلش برات سوخت که تو حالا به فکر اینی؟ و قبل از این که جوابی بهش بدم راهش رو گرفت و رفت. برای آخرین بار نگاهی به گلپری کردم و دنبال یزدان راه افتادم. الحق که خوب تنبیهی براش در نظر گرفته بود. درسته بدترین ظلما رو در حقم کرده بود، اما دست خودم نبود. از اینکه یزدان اونو با این وضع توی جنگل رها کرده بود یه جوری بودم. حالا فقط مونده بود خانم بزرگ که اونم میگفتن مریض شده و از اتاقش بیرون نمیزنه. غروب همون روز بود که با صدای کوبیدن در از جا پریدیم. یزدان سراغ در رفت و منم توی حیاط ایستاده بودم. میدونستم از طرف عمارت اومدن. یزدان در رو باز کرد و غضنفر توی چارچوب در نمایان شد. با لکنت گفت آقا ببخشید، خان دستور دادن هر چه زودتر خودتون رو به عمارت برسونید. یزدان با اخم گفت چرا باید بیام؟ من کاری به اون عمارت ندارم. غضنفر گفت آقا به خدا من هیچ کارم، فقط خان گفتن اگه شما نرید اون میاد سراغتون. یزدان آهی کشید و گفت باشه تو برو، منم میام. غضنفر باشه‌ای گفت و رفت. زود خودم رو به یزدان رسوندم و گفتم واقعا میخوای بری؟ تو رو خدا ول کن، بیا برگردیم شهر. حتما خان خیلی عصبانیه. اخمی کرد و گفت اون عصبانیه؟ کسی که باید عصبانی باشه منم، نه اون. تو همینجا بمون تا من برگردم. دنبالش دویدم و گفتم نه یزدان، منم میام، مگه میتونم اینجا بمونم؟ برگشت و گفت ببین سیمین جان، من نمیخوام تو بیای. اخلاق پدرم رو که میشناسی. اصرار کردم و گفتم من میام، اگه منو نبری دیگه باهات کاری ندارم. بدون حرف راه افتاد و این یعنی قبول کرده بود. زود رفتم داخل، لباسامو پوشیدم و افتادم دنبالش. رفتیم به سمت عمارت. حتما خان از دیدن من خشمگین میشه، چون میدونستم تمام تهمتایی که بهم زده بودن رو باور کرده بود. وقتی جلوی عمارت رسیدیم دست یزدان رو گرفتم و ایستادم. نگاهی بهم کرد و با تعجب گفت چی شده؟ چرا ایستادی؟ گفتم یزدان تو رو خدا بیا برگردیم. من دلم نمیخواد دوباره پامون به اینجا باز بشه. اینجا واسه من پر از خاطره های بده. اما یزدان لبخندی زد و گفت ببین سیمین جانم، تو باید بیگناهی تو ثابت کنی. دلت که نمیخواد اون حرفای بد تا ابد پشت سرت بمونه. چیزی نگفتم و پشت سرش راه افتادم. کسی توی حیاط نبود و سکوت همه جا رو فرا گرفته بود. هر قدمی که به سمت عمارت برمی داشتم خاطره های بد به سمتم هجوم می آوردن. دربون از در عمارت بیرون اومد و با دیدن ما به سمتمون پا تند کرد. یزدان گفت خان کجاست؟ توی اتاقشه؟ بله گفت و دوباره راه افتادیم. حس می کردم از در و دیوار اون عمارت خون چکه می کنه. وقتی پشت در اتاق خان رسیدیم دربون در زد و با صدای خان وارد اتاق شدیم. اول یزدان وارد شد و منم پشت سرش. خان با دیدن من اونم کنار یزدان با خشم فریاد زد این زن مگه فرار نکرده بود یزدان؟ اینجا چه کار میکنه؟ انتظار همچین رفتاری رو داشتم. یزدان با خونسردی گفت کی گفته سیمین فرار کرده بود؟ زنت یا عروست؟ راستی میدونی چرا دیروز موهای گلپری رو از ته تراشیدم؟
چون غلطه اضافه کرده بود. چون واسه زن من نقشه کشیده بود تا ما رو آواره کنه و خودش خانم این عمارت بشه. حتی اون ثریای بی همه چیز هم دستش بوده. البته اینا همه نقشه های اون خانم بزرگه. ما رو از اینجا بیرون کرد تا خودشون دور و بر شما رو پر کنن. شما هم که انگار از آدمای پست و عوضی خوشتون میاد. پس دیگه چی کار داری به ما؟ برای چی دنبال ما فرستادید؟ خان با خشم گفت ببین یزدان، نمیدونم تو این زنو از کجا پیدا کردی، اما من دیگه نمیتونم اینو توی عمارت راه بدم. چه فرار کرده باشه یا هر چیز دیگه ای. مردم هزار حرف پشت سرش میزنن. بیا و از قره شیطون پیاده شو، این زنو بفرست خونه آقاشو، تو و بچه هات برگردین همینجا. قسم میخورم همه چیزو بزنم به اسمتون. خودم بهترین دختر این آبادی رو برات میگیرم. اصلا هر دختری که تو خواستی. فقط این زنو بفرست بره و برگرد توی عمارت. بغض گلومو گرفته بود. خان چطور اونقدر راحت جلوی خودم به یزدان پیشنهاد ازدواج میداد؟ چرا نمیخواست بفهمه من قربانی دست خانم بزرگ شدم؟ قبل از اینکه یزدان حرفی بزنه خان گفت این دختره گلپری رو هم میفرستم خونه آقاش. از کار دیروزتم چشم پوشی میکنم. فقط برگرد و دوباره بر دست خودم باش. یزدان با خشم و عصبانیت طوری که رگ گردنش بیرون زده بود به خان گفت من جایی که زنم نباشه حتی یه روزم تحمل نمی کنم. این چند سال بچه هام به اندازه کافی به خاطر دسیسه های اطرافیان شما عذاب کشیدن. دیگه نمیخوام از مادرشون جدا باشن. حالا چرا میخوای گلپری رو بیرون بندازی؟ اگه گناهش رو قبول داری پس باید بدونی که زن من بیگناهه. اگرم نه که هیچی. بذار همینجا بمونه. اینجور آدما بیشتر به درد عمارت شما میخورن. خان دوباره گفت تو کاری به این چیزا نداشته باش. یا قبول میکنی و بر میگردی یا برای همیشه از ارث محرومت میکنم. خان چی داشت میگفت؟ یعنی واقعا میخواد یزدان رو از ارث محروم کنه؟ یزدان پوزخندی زد و گفت فکر کردید منم مثل بقیه به خاطر ارث و میراث اینجام؟ نه، اشتباه نکنید. من به خاطر خودتون اینجا بودم. اما خب دیگه نمیخوام بمونم. حتی اگه قرار باشه با بدبختی زندگی کنم. خان که حسابی برافروخته و عصبانی شده بود تابی به سیبیلش داد و گفت یعنی این زن رعیت رو به من ترجیح میدی؟ یزدان گفت بله، همونطور که شما خانم بزرگو به من ترجیح دادین. خان فریاد زد برو از اینجا بیرون. تا روزی که من زندم حق نداری پاتو اینجا بذاری و نمیذارم حتی یه سکه از مال و اموالم به تو برسه. یزدان چیزی نگفت و از اتاق بیرون رفت. منم بدون اینکه بخوان نگاهی بندازم پشت سرش بیرون رفتم. یزدان پشت در لحظه ای مکث کرد و زود مسیرش رو عوض کرد. با عجله صداش کردم و دنبالش راه افتادم. اما توجهی نکرد. میتونستم حدس بزنم داره کجا میره. دلم نمیخواست با خانم بزرگ رو درو بشم. اما چاره ای نبود. یزدان تون تون راه میرفت و نمیتونستم بهش برسم. بالاخره پشت در اتاق خانم بزرگ ایستاد و بدون در زدن در رو باز کرد و داخل رفت. زود پشت سرش خودم رو داخل اتاق انداختم. خانم بزرگ با اون هیکل چاقش روی رخت خواب دراز کشیده بود و اعظم هم کنار دستش نشسته بود. یعنی اون خانم بزرگ بود. اون که با دیدن ما انگاری روح از بدنش جدا شده بود با اشاره از اعظم میخواست ما رو بیرون کنه. بدون پر زدن بهش زل زده بودم. صورتش کامل به یه طرف کج شده بود. دهنش کامل چرخیده بود و یکی از چشماش تا روی گونه‌اش کش اومده بود. یزدان کنارش زانو زد و با پوزخند گفت منو بگو. اومده بودم حساب تو رو کف دستت بذارم. نگو دیر اومدم. علیل و ذلیل شدی. خانم بزرگ که نمیتونست حرف بزنه و فقط ناله از دهنش خارج میشد با خشم به یزدان چشم دوخته بود و صداهای نامفهومی از خودش در می آورد. یزدان دوباره گفت پس بالاخره جواب ظلمایی که کردی رو گرفتی. خیلی هم عالی. دیگه لازم نیست من کاری کنم. خدا خودش کارتو ساخته. نگاه خانم بزرگ همون بود. سرد و خشک. هنوزم
فخر و غرور رو توی نگاهش میشد دید. یزدان دیگه چیزی نگفت و از اتاق خانم بزرگ بیرون رفت. نگاه خانم بزرگ همون بود. سرد و خشک. هنوزم فخر و غرور توی نگاهش بیداد میکرد. از عمارت خارج شدیم و راهی خونه ننه عذرا شدیم. توی کل مسیر یزدان هیچ حرفی نمیزد. منم از این که با هم حرف نمیزد ناراحت بودم. فکر میکردم به خاطر اینکه خان از ارث محرومش کرده ناراحته و داشتم خودم رو سرزنش میکردم. هرچی باشه پدرش بود و به خاطر من تموم این اتفاقات افتاده بود. بین راه دیگه نتونستم تحمل کنم و یزدان رو صدا زدم. برگشت و بدون حرف هم نگاه کرد. با بغض گفتم یزدان، من دلم نمیخواد باعث جدایی تو و پدرت بشم. تا حالا به اندازه کافی اذیتت کردم. به خدا قسم اگه بخوای برگردی و کنارش زندگی کنی حرفی ندارم. نمیگم ناراحت نمیشم، اما قول میدم با این قضیه کنار بیا. یزدان به هم نزدیک شد و گفت دیوونه شدی سیمین؟ من اینجا برگردم پیش کی؟ همه دار و ندار من تویی. من میخوام کنار تو زندگی کنم. مطمئنم تو کنارم باشی میتونم خودم رو بالا بکشم. من هیچ احتیاجی به این عمارت کثیف و زمینای اطرافش ندارم. من میخوام پیش تو و بچه هام باشم. دیگه نتونستم خودم رو کنترل کنم. بلند زدم زیر گریه. خدایا ممنونم که یزدانم رو سر راهم قرار دادی. درسته تموم این سالها سختی کشیدم و اذیت شدم، اما یزدان ارزش اون همه سختی رو داشت. به جرئت میتونم بگم اون شب بعد از سالها راحت ترین خواب رو داشتم. فردای اون روز تصمیم گرفتیم با یزدان سری به جواهر خانم بزنیم و به خاطر زحمت‌هایی که اون برام کشیده بود ازش تشکر کنیم. جواهر خانم وقتی من و یزدان رو با هم دید کلی گریه کرد و گفت سیمین مادر، از همون روزی که از اینجا رفتی زندگی ندارم. مدام توی فکر بودم که چه کار کردی؟ تونستی شوهر و بچه ها تو ببینی یا نه؟ اون شب و پیش جواهر خانم گذروندیم و فردا صبح زود به سمت ده خودمون حرکت کردیم. حس و حال عجیبی داشتم. انگار تازه متولد شده بودم و زندگی جدیدی منتظرم بود. همون جوری که به ننه عذرا قول داده بودم وسایلش رو جمع کردم تا برای مدتی خونه آقام بمونه. وقتی با یزدان توی مینیبوس نشستیم و به سمت شهر حرکت کردیم نفس راحتی کشیدم. نمیدونستم چطور باید از یزدان تشکر کنم. یزدانم دیگه آروم و خوشحال بود. میگفت انگار از اسارت رها شده. میدونستم که زندگی کمابیش سختی در انتظارمونه، اما به عشق یزدان همه چیزو تحمل میکردم. وقتی به شهر رسیدیم انگار سالها بود بچه هامو ندیده بودم. به خودم قول دادم دیگه هیچ وقت ازشون دور نشم. مادرم با دیدن ننه عذرا لب و لوچش آویزون شد و مدام برام چشم و ابرو می اومد. از این رفتارشون خندم می گرفت. بعد از اون همه سال انگار هنوز نمیتونستم با هم سازش داشته باشن. زندگیمون کم کم روال عادی خودشو در پیش گرفته بود. دیگه از کابوس ها و گریه هام خبری نبود. همین که آزادی داشتم و خونه آقامم نزدیک بود برام یه دنیا ارزش داشت. ننه عذرا دیگه توی شهر موندگار شده بود. وقتی آقام بهش میگفت بیا ببرمت روستا به خونت یه سری بزنی، با حالت بامزه‌ای میگفت وا، مگه مغز خر خوردم که شهر رو ول کنم و برم ده بمونم؟ از وقتی شهر نشین شده بود انگار یه آدم دیگه بود. هر روز 4 قدش رو سرش مینداخت و جلوی در میرفت تا سر از کار همسایه ها در بیاره. مادرم هرس میخورد و غر میزد که همش تقصیر توئه که اینو انداختی به جون من، و منم غشغش بهش میخندیدم. از وقتی آدمای پس فطرت اطرافمو دیده بودم دیگه از ننه عذرا بدم نمیومد. تازه به نظرم دوست داشتنی هم شده بود. وقتی موهاشو گیس میکرد و به خودش میرسید سر به سرش میذاشتم. میگفتم ننه، یزدان واسط یه خواستگار شهری پیدا کرده، میخوایم شوهرت بدیم. اونم عصبانی میشد و با اخ میگفت پاشو برو اونور دختری بی حیا، خجالت نمیکشی این حرفا رو به ننت میزنی؟
اما کمی بعد که خنده ما رو میدید میگفت حالا کی هست این خواستگار؟ همین حرفش کافی بود تا صدای خنده های ما به آسمون بره. روزامون همینجوری ساده و پر از شادی در گذر بود. 2 سالی از پیدا شدن خانواده‌ام گذشته بود و ننه عذرا دیگه برای همیشه توی شهر موندگار شده بود. آقا من وقتی دید ننه دیگه بر نمیگرده بده، رفت و خونه ننه و خودش رو فروخت و با مقدار پولی که ننه بهش داده بود توی شهر برای خودش مغازه‌ای خرید. و دیگه از دست کارگری کردن راحت شد. یحسانم کارش رو توسعه داده بود. زندگیمون روی روال افتاده بود و هر روز خیر و برکت بیشتری وارد زندگیمون میشد. مدتی بود حال و احوالم خوب نبود. انگار همه چیزم به هم خورده بود. مادرم مدام میگفت از رنگ و روت مشخصه حامله‌ای. اما من میگفتم نه بابا، تا الان نشدم، دیگه هم نمیشم. بالاخره یه روز به اصرار مادرم و ننه با محلقا به مریضخونه رفتیم و اونجا بود که فهمیدم دوباره حاملم. از خوشحالی توی پوست خودم نمی گنجیدم. یزدانم وقتی فهمید کلی خوشحال شد و زندگیمون رنگ و بوی تازه‌ای گرفته بود. درسته بچه‌ها هرچی بزرگتر می شدن درد سرشون بیشتر می شد. اما من از ته دلم از زندگیم راضی بودم. دلم می خواست این یکی دختر باشه تا مهناز بدون خواهر بزرگ نشه. من می دونستم که خواهر چه نعمتیه. بالاخره بعد از چند ماه یه شب درد زایمان سراغم اومد. عمونم رو بریده بود. اون شب رو شام خونه آقام بودیم که حس کردم لباسم خیس شد. زود بلند شدم و رفتم توی مطبخ پیش مادرم. مادرم وقتی فهمید زود ننه رو صدا کرد تا نگاهی بهم بندازه. هر لحظه دردم بیشتر می شد و روم نبود جلوی آقام صدا کنم. به پیشنهاد مادرم یحسان آقامو بچه‌ها رو به خونه خودمون برد تا من راحت باشم. ننه عذرا دیگه پیر شده بود و دستاشون نداشت، اما دوست داشتم دوباره خودش بچه‌مو به دنیا بیاره. عرق کرده بودم و در تمام وجودمو گرفته بود. نزدیکای اذان صبح بود و انگار قصد به دنیا آمدن نداشت. ننه خوابش گرفته بود و چرت میزد. یه لحظه چنان دردی توی بدنم بیچید که بلند شروع کردم به جیغ زدن. ننه زود از خواب پرید و نزدیکم شد. نگاهی کرد و گفت سیمین، بچه اومده پایین. میبینی که من دستام جونی نداره. سعی کن زور بزنی. تمام قدرتم رو جمع کردم و کمی بعد صدای گریه نوزاد سکوت شب رو شکست. چشمامو بستم. انگار روح از بدنم جدا شده بود. دیگه چیزی نفهمیدم. حس کردم کسی صدام میزنه. آروم چشمامو باز کردم و به اطراف نگاه کردم. مادرم در حالی که بچه رو توی پارچه تمیزی گذاشته بود با مهربونی گفت سیمین مادر، بچه هیچی نخورده. بلند شو بهش شیر بده. درد و بلات به جونم. ببین چطوری دستاشو میخوره. کمی نیمخیز شدم و بچه رو از مادرم گرفتم. با حالت گیج و منگی گفتم دختر دیگه، مگه نه مادر؟ مادرم با ذوق گفت نه مادر، 1000 ماشاءالله، اینم پسره. یزدان باید سر تا پاتو طلا بگیره. هرچی من فقط دختر میزاییدم تو جبران کردی. یزدان وقتی اومد و بچه رو دید با ذوق بغلش کرد و گفت دلم میخواست دختر باشه، اما خب قسمت بوده دیگه. انشاءالله که همیشه تنش سالم باشه. خیلی خوشحال بودم که یزدان افکارش مثل پدرش نبود. چند روزی رو خونه مادرم موندم تا حالم رو به راه بشه و دوباره به خونه خودمون برگشتم. به پیشنهاد یزدان اسم پسرمون رو مازیار گذاشتیم. از وقتی مازیار به دنیا آمده بود کارام 1000 برابر شده بود. نمیدونستم کی شام میخورم، کی نهار، کی روزم شب میشه، کی شبم روز. اما همین که زندگیمون سرشار از آرامش بود برام دنیا ارزش داشت. خدا رو شکر دست و بالمون بازتر شده بود. یزدان تصمیم گرفته بود زمین بزرگی بخره و شروع کنه به ساختن خونه جدید. خیلی زود خونه جدیدمون آماده شد. کمی از خونه آقام دورتر شدیم. درسته مثل قبل نمیتونستم بهشون سر بزنم، اما خب اونقدر درگیر بچه‌ها بودم که دیگه وقتی هم برای رفت و آمد نداشتم. کوهیار خیلی پسر درسونی بود و با جدیت درس میخوند، اما مهناز و شهریار هیچ علاقه‌ای به درس نداشتن و اهمیتی به حرفای من و یزدان نمیدادن.
بچه‌ها دیگه بزرگ شده بودن. خواهرای کوچیک‌ترم به فاصله چند سال از محلقا ازدواج کرده بودن و همه سر خونه و زندگیشون بودن. از روزی که پامونو از عمارت بیرون گذاشته بودیم هیچ خبری از اهالی اونجا نداشتیم. خدا رو شکر می‌کردم که برای همیشه از زندگیمون بیرون رفتن. تا اینکه یه روز آقام برای انجام کاری مجبور شد به ده بره. وقتی برگشت خبر آورد خانم بزرگ فوت کرده و توی ده پدریش خاکش کردن. به گفته آقام خان هم پیر و زمینگیر شده بود و همه امور ده به یاور سپرده شده بود. ثریا به جز مهین صاحب 2 پسر دیگه شده بود و هنوز توی همون عمارت زندگی میکرد. اما خبری که بیشتر از همه خوشحالم کرده بود برگشتن کلثوم به عمارت بود. آقام میگفت همه ده از این صحبت میکردن که کلثوم بعد از اینکه از حال و روز خانم بزرگ با خبر شده سراغ یاورخان اومده و هر جور که شده خودشو به عمارت رسونده. میگفت اهالی ده میگن که روزی نیست که صدای جنگ و دعوای کلثوم و گلپری از عمارت به گوششون نرسه و مضحکه دست مردم شدن. الحق که از شنیدن خبر اومدن کلثوم کل خوشحال شدن. هیچ کس مثل کلثوم نمیتونست گلپری رو سر جاش بشونه. سالها از پی هم میگذشت. کوهیارم با تشویقا و حمایت‌های یزدان پدرش توی کنکور شرکت کرده بود و رشته حقوق دانشگاه شیراز قبول شده بود. شهریار اما قبل از اینکه بتونه دیپلمش رو بگیره از درس خوندن انصراف داد و توی حجره پدرش مشغول شد. مهناز هم که مثل شهریار از درس فراری بود وقتی 16 سالش شد عروس عمه زریش شد و سر خونه زندگی خودش رفت. اما مازیار پسر آروم و مهربون خونه ما راه کوهیار برادرش رو در پیش گرفت و تونست توی دانشگاه قبول بشه و به آرزوش که پزشک شدن بود برسه. ننه عذرا و پدر و مادرم رو در طی چند سال از دست دادیم. اما خان چند روز قبل از مرگش کسی رو پی یزدان فرستاد. یزدان اولش قبول نکرد بره، اما بعد از چند روز پشیمون شد و میخواست بهش بره سر بزنه که خبر رسوندن که خان فوت کرده و دستش از دنیا کوتاه شده. کلثوم هم بعد از مرگ خان با حیله و نقشه کاری کرده بود که یاور گلپری رو با کتک و دعوا به خونه آقاش برگردونه و به پیشنهاد کلثوم تمام ملک و املاکی رو که خان یزدان رو ازشون محروم کرده بود رو بفروشه و برای زندگی با پسراشون به تهران برن. گلپریم که به زور از بچه‌هاش به دور مونده بود مثل دیوونه ها خونه آقاش سر می کرد. من با اینکه به هم ظلم کرده بودن ولی راضی نبودم که زندگی اونا هم مثل من جهنم بشه، چون ذات من شبیه اونا نبود. زندگی منم مثل همه آدمای این دنیا پر از شادی و غم بود. اما خدا رو 1000 مرتبه شکر که توی سخت‌ترین روزا و سیاه‌ترین شبا لطف و مرحمتش رو از من دریغ نکرد. و مهمتر از همه این که همسر جوان مرد و با معرفتی مثل یزدان رو در مسیرم قرار داده بود که اگه هر روز رو 1000 بار برای وجودش شکر می‌کردم بازم کم بود.